اومدیم یک شنبه بازار بارونی رودسر. آخر ولاگ با ما همراه باشید. اینم بارونی. قرمه سبزی 700 چایی میشه. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در یک شنبه بازار تابستونی ولی بارانی و خنک شهر رودسر. امروز یک شنبه 7 تیر ماه 1405 و ساعت حدود 10 صبح. بازار هفتگی در شهر رودسر در روزهای یک شنبه در نزدیکی کمربندی و مرکز شهر از صبح تا غروب برگزار میشه. این بازار یکی از بازارهای بزرگ شرق گیلان محسوب میشه که قبلا هم چند ولاگ از اون در کانال قرار دادیم. اگر به گردش در این شهر و جاهای دیدنیش و یا ولاگ‌های دیگری از این بازار علاقه دارید، حتما به پلیلیست شهر رودسر کانال ما سری بزنید. راستی تو این اوضاع اینترنت ما این ولاگ‌ها رو با سختی ولی به عشق شما تهیه می‌کنیم، پس خواهشاً از ما حمایت کنید. امیدوارم که از این گردش و این بازار و این هوای بارونی هم لذت ببرید. شاید بار میگردی این کابولی نداره یه بار باشیم بیدی کنیم تا دوباره باش بودیم پنجا کدو پنجا آقا پیاز چنده بره؟
پیاز ما پنیر رو دور سلام خسته نباشید ممنون شما خدمت بده انشالله پنیر کیلو چنده؟ پنیر ما داریم میده کیلو 550 تومان کیلو 600 550 ماست چگیدم داریم میدیم 250 کیلو 250 ماست هم کیلو 200 ماستش فوق‌العاده عالیه که یه دونه نشونت بدم همینجور فیلم بگیر بذار پخش بشه بذار آقا کیف بشه آره این مال کجاش کردن؟ برای کلاردشته جمعه بازار کلاردش هم میاد؟ فوق‌العاده عالی کجا؟ جمعه بازار کلاردش داره؟ آره این ماست فوق‌العاده عالیه دست شما دارم قربان تو برم یا عالی سلام اصلا سلام باش یه نگاه داره نمیخوام سلام خسته نباشی اون نبودی با خود پلاستیک بیار نگاه کن به من که میرسی آره
اون بلند تر زنگ لوبیای خوشگل. نکشون یا تبیله. روبه انار سوس انار اصل کلی 850 حالش کنید. اینم کیلوی 250. لیوای سالم ببرین همه رقم. سیب. 1 کیلو ببر خاموش ببر. ها بار سلامت. 250. قیسی شکرپاره. قیسی شارو. همه رقم میتونی جمع کنی. سیب و گلاب. قیسی شکرپاره. سیب و گلاب. زیتون تازه این درست 400. اینم 350. این چنده؟ اینم 200. اینم روغن زیتونه. پیاز روزه 60-70. سیب زمینی 50-70. پیاز روزه 60-70. سیب زمینی 50-70. میوه تقریبا 250 300. کیلو 450. ماشاءالله چاقال لوبیا 250 لوبیا. در لباس فروشی و اینا کامل وسط نه. بازار تا غروب. گیلاس 1 کیلو شد 350. اکبر خالی بود. قبوله. این بده کیلوی 40. سلام خسته نباش. یک الفاری دونه 50 ایران شبرنگ با هلانگلی آلو دونه 50 اینم صنایع دستی آهنگ.
سلام. آقا بیا اینجا بازاری بود دیگه نگرد دیگه. بریم چای نگرد. آقا 10 رقم میوه 200. یار گوجه شاید 70. خدا برکت بده قوابانه. بازارم مرغ جوجه. اینجا هم که تهرمندیه. پلواری میبینید؟ اینجا هم بوده کارو میده. بابا هندوانه رو میخوای؟ هندوانه 35. آقا نه یک کیلویی داری؟ 2 کیلویی واقعا این کارم که گفتم بازار مرغ جوجه. خیلی خوشگله کاری سلام ببرم.
هم سبزی تازه قرمه سبزی 700 گفتی؟ آره. بگو 700 این قرمه سبزی اینم مرغ پشت تخم مرغ هم دونی 20 این هم ترشه باید بازارگردی چایی میچسبه تو این بارو. این هم خریدای من 1,100,000 شد. ویوو و کاو جاتون خالی هم که لذت ببرید.